باز هم با برنامه نوبتی سیر مهمان خاندان یک و یک شما هستیم. با نیروی تازه راه پیش گرفتیم سوی ملک افسانوی. برای همین شما کوشش نمایید که مهمانخانه را انتخاب کنید که در قطار یکم باشد. در شهرک قدیم شما می توانید دیگر یادگاری های تاریخی را بازدید کنید. آن را شهر قدیم نیز میگویند. یکی از بزرگترین و مهمترین آثارخانه های تاریخی جهان می باشد. سراسرین دریای جهان دریای نیل قرار دارد. در اینجا اهرام‌های بزرگ مصر قرار دارند. بستن رویمال، روسری و یا که و داشتن عینک حتمی می باشد. در مهمانخانه در روی میز همیشه گل‌های تر و تازه انجبر بود. جمهوری عربی مصر کشوری است در شرق میانه و افریقا. برنامه نوبتی فرهنگی و سیاحی سیر روزهای نزدیک در تلویزیون دوشنبه.